الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میلاد سراسر نور صادقین علیهم السلام را خدمت تمام عالم بشریت خجسته میگویم. صحبتی شد که خدا باد و نجات بفرست، تلخی ذائقه را شاخ نبات بفرست. میرسد با قلمی سبز رسالت بر دوش، از چه خاموش نشستی صلواتی بفرست. صلوات دوم را بلند کرد. جهان سرسبز و خرم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق. منور قلب عالم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق. بدی ساقی می باقی که غرق شور و شوق و عشرت و شادی دل اولاد آدم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق. یا امام جعفر صادق، بجای تیغ خون آلود، بجای تیغ خون آلود تیغ جوهری داری. نه از مردان جنگ، از اهل دانش لشکری داری. کلاس درس نه، دکان عشق است این که میبینم. چی آوردی که از 70 ملت مشتری داری؟ چی آوردی؟ زمان خطبت چرخ فلک از کار می افتد، نه تنها از زمین، از عرش هم پامینبری داری. به ظن دوستان گویا غریب افتاده ای مولا، به زعم دشمنان آوازه سر تا سری داری. غلامت مثل ابراهیم آتش را گلستان کرد و این تازه غلامت بود، بر او سروری داری. چه توصیفش کنم هارون مکی را؟ خدا را شکر کنار دست خود مانند قنبلی داری. دمیده در تن اسلام جانی تازه دیگر، و با آفت زدن اما برایش نوبری داری. ای چشم مهتاب چه ذاتی، چه جلالی، آینه ذاتت نگرفته است زوالی. ای صاحب کرسی فقاهت، ای صاحب کرسی فقاهت، نفست گرم تا روز قیامت دم علمت متعالی. بی فیض تو علامه شدن کار محالی است. ای مشی بلندت به جهان رو به تعالی، ای پاسخ آماده
آماده هر پرسش دشوار، ای پاسخ آماده هر پرسش دشوار. در ذهن فقیهانه نمانده است سؤالی. برادران اگه اجازهشون باشه، خب امی هفته پیش نه، سال روز ازدواج حضرت رسول اکرم با بیبی خدیجه کبری بود. اگه اجازهشون باشه از این جشن، از این وصلت بسیار پر میمنت یا کسی یاد نمونه یا خیلی کم یاد میره، ما مختصر یاد میدیم.